به شما مدیران استراتژیک و تصمیم گیران سختگوش. سلام به همه شما فارس زبانان در کشورهای ایران، تاجیکستان و افغانستان که صدای من رو از کانال محمود بیز در یوتیوب دارید میبینید و میشنوید. امروز میخوایم درباره یه تصمیم بسیار دشوار اما حیاتی صحبت بکنیم که بهش میگن توقف یک پروژه. هر سازمانی هر چقدر که موفق باشه پروژه هایی داره که تو طول مسیر به دلایل مختلف، مثلا بازار تغییر کرده، نرسیدن به هدفاش، شکست فنی یا هر چیزی متوقف شده و شکست خورده. اما جالبه بدونید که اغلب سازمان ها این پروژه ها رو تا سر حد مرگ میان ادامه میدن، حتی زمانی که همه میدونن منابع در حال هدر رفتنه. چرا؟ چون رها کردن پذیرش رسمی شکسته. توقف یه پروژه مستلزم شجاعت، صداقت و غلبه به یک سوگیری روانشناختی قدرتمند به نام سندرم هزینه هدر رفته. توی ویدیوی امروز ما تحلیل میکنیم که چرا این پروژه های شکست خورده رو رها نمی‌کنیم و مهمتر از اون چطور میتونیم با ایجاد ساختارهای عینی و بدون احساسات هنر توقف هوشمندانه پروژه رو توی سازمانمون نهادینه بکنیم تا منابع باقی مونده رو نجات بدیم و بتونیم به پروژه های با ارزش‌تر مهمی که الان داریم بیایم این زمان رو بهشون اختصاص بدیم. تا انتهای این ویدیو همراه من باشید. سندرم هزینه هدر رفته یک خطای شناختی ساده است. ما نمیتونیم اون چی رو که قبلا سرمایه گذاری کردیم که میتونه پول باشه، زمان باشه یا حتی انرژی رو بیایم نادیده بگیریم و به اشتباه فکر میکنیم ادامه دادن پروژه تنها راه برای توجیه اون هزینه است. یه منطق اشتباه که توی ذهن ما میگه ما قبلا 1 میلیارد تومان خرج این پروژه کردیم، اما اگه الان اون رو متوقف کنیم اون 1 میلیارد تومان سود کاملا هدر میره. اما منطق صحیح چی میگه؟ حقیقت اینه که اون 1 میلیارد تومان در هر صورت خرج شده. ادامه دادن پروژه فقط باعث میشه که 1 میلیارد تومان دیگه هم بهش اضافه بشه. توقف پروژه ضرر گذشته رو جبران نمیکنه، بلکه از ضرر آینده داره جلوگیری میکنه. تصمیم گیری در مورد آینده باید فقط بر اساس پتانسیل و بازدهی آینده باشه، نه هزینه های گذشته. یه ترس هم داریم از ارزیابی‌های منفی که برامون به وجود میاد. یکی دیگه از دلایل ادامه پروژه‌های مرده ترس از ارزیابی و قضاوت‌های منفیه. مدیر یا تیمی که پروژه رو اومده آغاز کرده نمیخواد توی کارنامه‌اش شکست ثبت بشه و تلاش میکنه تا به هر قیمتی هم که شده اون رو زنده نگه داره. اینجاست که رهبری باید فرهنگ مدیریت شکست رو ایجاد بکنه. توقف پروژه باید به یه فرایند عینی و بدون احساسات تبدیل بشه. برای این کار ما باید از 2 ابزار قدرتمند داخلش استفاده بکنیم. اول، معیار توقف مبتنی به OKR. هر پروژه باید از ابتدا یک مجموعه معیارهای خروج عینی داشته باشه. این معیارها باید مستقیما با OKR ها یا همون اهداف و نتایج کلیدی سازمان ما گره خورده باشه. مثلا یه مثال دارم بهتون میگم. یه پروژه محصول جدید نتونه توی 6 ماه اول به نرخ جذب کاربر معین برسه، یا مثلا اگه بازگشت سرمایه یا همون ROIش زیر 1% معین باشه، باید به طور خودکار به فاز بررسی توقف بره. این معیارها باید توی قرارداد پروژه قبل از شروع اون نوشته بشه. و مورد دوم، مدل دروازه‌بانیه. دروازه‌های کنترلی نقاط از پیش تعیین شده مختلفی رو توی چرخه عمر پروژه برای خودشون ایجاد میکنن که توی اونا بودجه یا منابع برای فاز بعدی تنها در صورت احراز شرایط خاصی تخصیص داده میشه. یه مثال براتون بزنم.
پروژه برای رفتن از فاز مثلا اثبات مفهوم به فاز توسعه اولیه نیاز به یه تاییدیه داره. توی این دروازه اگه تیم نتونه بازارسنجی لازم یا بازخورد مثبت رو ارائه بده، پروژه کامل متوقف میشه و هیچ منبع بیشتری برای اون اختصاص داده نمیشه. توقف باید بخشی از مدیریت پورتفولیو باشه. سازمان‌های موفق پروژه‌ها رو متوقف میکنن تا منابع که اغلب بهترین افراد هستن رو از پروژه‌های ضعیف خارج بکنن و به پروژه‌های پیروز و سودآور منتقل بکنن. این کار توقف نیستش، بلکه یه تصمیم هوشمندانه برای تخصیص منابع به شمار میاد. هنر توقف پروژه یک مهارت رهبریه که شجاعت رو با تحلیل عینی ترکیب میکنه. یه رهبر باید بپذیره که تیم‌ها تلاش خودشونو کردن اما شرایط تغییر کرده. نحوه ابلاغ توقف باید به چه شکلی باشه به نظرتون؟ ببینید، اولین کاری که توی نحوه ابلاغ توقف باید شما به عنوان یک رهبر اون اجرا بکنید، قدردانی از تلاشه. ابتدا از تیم تلاش خودتون تقدیر بکنید، اعلام بکنید که شکست ناشی از تلاش اونها نبوده، بلکه ناشی از شرایط بازار یا مفروضات اولیه است. بعد بیاد شفاف سازی دلیلتون رو داشته باشید. توضیح بدید که چرا توقف این پروژه به نفع کل سازمان و تمرکز روی اولویت‌های مهم‌تره، مثلا پروژه‌های آ. بعد بیاد تخصیص مجدد بدید. فوراً تیم کلیدی رو به پروژه‌های جدید و حیاتی بیاد منتقلش بکنید. این کار به تیم نشون میده که تلاش اونها همچنان که مثل قبل بوده برای سازمان ارزشمنده و توقف پایان راه نیست. میخوام ازتون یه خواهشی بکنم به عنوان یه اقدام عملی. همین امروز به 2 تا پروژه بزرگ خودتون نگاه بکنید، بپرسید اگه این پروژه رو من امروز شروع می‌کردم چقدر مطمئن بودم که منابع جدیدی بهش اختصاص بدم. اگه پاسخ شما نامطمئن بود، از مدل دروازه‌بانی استفاده بکنید و معیار خروجی اونو برای 2 ماه آینده بهت تعیین بکنید تا بتونید یه نتایج و البته بازخورد خیلی خوبی رو به دست بیارید. امیدوارم که از ویدیوی امروز لذت برده باشید. من از همتون ممنونم که این زمان رو صرف تقویت شجاعت و درایت مدیریتی خودتون کردید. تا ویدیوی بعدی امیدوارم که بتونم دوباره در خدمتتون باشم. همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. شب و روز خوبی داشته باشید. خداوند یار و نگهدارتون.